پستی و بالایی در شد به دل عاشق با این همه پهنایی در شد به دل عاشق با این همه پهنایی اسراری ازل جویی بر خود نظری واکن اسراری ازل جویی بر خود نظری واکن یکتایی و بسیاری پنهانی و پیدایی یکتایی و بسیاری پنهانی و پیدایی ای جان گرفتارم دیدی که محبت چیست ای جان گرفتارم دیدی که محبت چیست در سینه نیاسایی از دیده برون آیی در سینه نیاسایی از دیده برون آیی برخیز که فروردین افروخت چراغی گل برخیز و دم بنشین با لاله صحرایی برخیز دم بنشین با لاله صحرایی برخیز و دم بنشین با لاله صحرایی عشق است و هزار افسون حسن است و هزار آیین نه من به شمار آیم نه تو به شمار آیی صد ره به فلک بر شد صد ره به زمین در شد صد ره به فلک بر شد صد ره به زمین در شد خاقانی و فخوری جمشیدی و دارایی خاقانی و فخوری جمشیدی و دارایی هم با خود و هم با او هجران که وصال است این ای عقل چه میگویی ای عشق چه فرمایی هم با خود و هم با او هجران که وصال است این ای عقل چه میگویی ای عشق چه فرمایی ای عقل چه میگویی ای
عشق چی فرمایی ای عقل چی